سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ در ادامه مبحث رسم تصویر در عدسی همگرا هستیم. اگه ویدیوهای قبلی رو ندیدید باید اول اونا رو ببینید، خوب ملاحظه کنید که ویدیو امروز هم به دردتون بخوره. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. بریم سراغ 3 حالت رسم تصویر در عدسی همگرا، دوکوش یا عدسی محدب. ببینید بچه‌ها، درست عین آینه ها اون 6 تا حالت رو ما میخوایم بگیم. 2 حالتش رو تو ویدیو قبلی گفتیم، 3 حالتش رو امروز توی این ویدیو میخوایم بگیم. یعنی یه بار جسم رو بذاریم بین کانون و مرکز، یه بار روی کانون و یه بارم در فاصله کانون. خب بریم ببینیم چطور میشه. اگر آینه ها رو بلدید، ویدیوهاش رو که خیلی بهتر، اگر نه بهتر اونا رو ببینید، حتما اونا رو تمرین کنید که برای اینا کار خیلی آسون بشه. فقط فرق آینه و عدسی اینه که آینه نور رو برمیگردونه، همیشه ما با بازتاب نور سر و کار داریم، ولی توی این فصل چون عدسی جسم شفافه، با شکست نور و عبور نور ما سر و کار داریم. خب قراره که تو حالت سوم، همونطور که پای تخته میبینید، جسم رو بذاریم بچه‌ها بین کانون و مرکز. از پرتوهایی که شما یاد گرفتید و بلدید توی ویدیوهای قبلی، میدونید هر کدوم رو دوست داشته باشید میتونید اینجا رسم کنید. همیشه از نقطه آ 2 تا پرتو میکشیدیم، یه دونه رو موازی محور اصلی میتابونیم، حتما از کانون عبور میکنه. دومی رو بچه‌ها دوباره از همین نقطه آ میتابونم به مرکز نوری. میدونید مرکز نوری پرتو رو بدون انحراف از عدسی چیکار میکنه؟ عبور میده. جایی که پرتوهای شکست ما همدیگر رو قطع میکنن میشه محل تشکیل تصویرمون. پس این نقطه رو من اسمشو میذارم آپریم، فلش میذارم، عمود میکنم بچه‌ها به محور اصلی. میبینم طول آپریم به پریمم بچه‌ها نسبت به آب بزرگ شده، یعنی بزرگ نمایی این عدسی حتما یه عددی میشه از 1 بیشتر. حالا بعدا راجع به بزرگ نمایی بیشتر براتون صحبت میکنم. فعلا بیایم راجع به ویژگی های تصویر حرف بزنیم. اگه بخوایم راجع به ویژگی های تصویر بگیم، میگیم تصویر 1 حتما حقیقیه. چرا؟ چون خود پرتوهای شکست همو قطع کردن، امتداد ندادیم. همیشه وقتی یه سمت جسمه، یه سمت دیگه از عدسی تصویر حتما تصویر حقیقیه. و مهمتر از اون وقتی وارونه باشه، یعنی حتما چی بوده بچه‌ها؟ حقیقیه. پس حقیقی، وارونه، بزرگتر. و محلش کجاست بچه‌ها؟ دارید میبینید دورتر از مرکز 2F. محل تصویر دورتر از 2F. خب اگر دقت کنین بچه‌ها، این عکس حالت اوله. تو حالت اول جسم رو گذاشتیم دورتر از مرکز، تصویرش افتاد یه جایی بین کانون و مرکز. اینجا برعکس، جسممون بین کانون و مرکز، تصویرش افتاد دورتر از مرکز 2F. حقیقی، وارونه و بزرگتر. این شد حالت سوم رسم تصویر در عدسی همگرا. حالا بیایم بچه‌ها حالت چهارم رو بگیم. جسم رو دوباره میخوام بذارم روی کانون این بار. پس هی دارم جسم رو به ترتیب و به تدریج نزدیکش میکنم به عدسی. این دفعه میذارم درست روی کانون F. فرقی نمیکنه اگه این سمت بذارین یا این سمت روی F بریم یا F، تفاوتی نمیکنه. شما سمت راست بزنین، تصویر میفته سمت چپ و برعکسش. دوباره از نقطه آ پرتو اول و موازی که بتابونید حتما از کانون خارج میشه، میگذره. پرتو دومم بچه‌ها از مرکز نوری میتابونیم و عبور میدیم بدون انحراف. از عدسی چی میشه بچه‌ها؟ خارج میشه. همونطور که دارید میبینید پرتوها اینجا بچه‌ها موازی هن. وقتی پرتوها موازی باشن، گفتیم تو فیزیک
ما هر چیزی رو که میبینیم باور میکنیم و اونو میپذیریم، میگیم اینا در بی‌نهایت به هم میرسن. گفتیم مثل ریهای راهن که به نظر میاد در فاصله خیلی دور به هم میرسن، یا مثلا فرض کنید درختای خیابون ولیعصر در فاصله خیلی دور به نظر میاد که یه نقطه‌ای به هم میرسن. پس اینجا ما دیگه هیچ حرفی واسه ویژگی تصویر نداریم، نمیدونیم این سمت همو قطع میکنن، این سمت، هر دو امکان پذیره. فقط چیزی که میگیم تصویر در بی‌نهایت تشکیل میشه. تنها تصویری که بچه ها راجع به شما هیچ ویژگی نمیگیم، میگیم تصویر میره در بی‌نهایت. چرا رفت در بی‌نهایت؟ چون پرتوهای شکست من پس از عبور از عدسی موازی شدن و چون موازیان هیچ وقت، میگیم تو ریاضی میگیم هیچ وقت به هم نمیرسن، تو فیزیک میگیم اینا در بی‌نهایت همدیگر رو قطع میکنن. این شد حالت چهارم. شما درست مثل آینه ها که گفتید توی نورافکن ها میتونید استفاده کنید، نور رو در فاصله های خیلی دور پخش کنید. میتونید به جای آینه مقعر از عدسی همگرا یا محدب هم چیکار کنید؟ استفاده کنید و به این شکل نورافکن بسازید. یعنی شما آینه در واقع عدسی رو که قرار میدید، لامپ رو بذارید کجا بچه ها؟ یه لامپ رو قرار بدید درست کانون اون عدسیتون. به این ترتیب نور رو در فاصله های خیلی خیلی دور میتونیم پخش کنیم. جایی که احتیاجه مثلا فرض کنیم پادگان ها این کار رو انجام میدن و به این ترتیب میتونن نورافکن بسازن. اما حالت پنجم رو بگیم بچه ها. حالت پنجم حالت مهمیه، تنها حالتیه که تفاوت خیلی خیلی زیادی با حالتهای قبلی داره. اگر شما جسم آبر رو این دفعه بذارید در فاصله کانونی و پرتوهاتون رو دوباره بتابونید یه دونه موازی که از کانون عبور میکنه، پس از عبور از عدسی شکسته میشه و از کانون میگذره، یه دونه رم از مرکز نوری عبور بدید و بدون انحراف خارج کنید، میبینید بچه‌ها این دفعه استثناءً پرتوهای من در سمت راست عدسی همگرا دارن به شکل چی از هم خارج میشن؟ واگرا، یعنی دارن از هم دور میشن، جدا میشن. پس من هر چقدر اینا رو امتداد بدم هیچ وقت نمیتونم تصویرم رو پیدا کنم، مجبورم امتداد رو از این سمت به هم برسونم ببینم که کجا بچه ها این پرتوها به همدیگه خواهند رسید. اگر شما این کار رو انجام بدید، حالا اگر دقیق‌تر و بهتر از من با خطکش بتونید انجام بدید، میبینیم که این پرتوها یه جایی دوباره بچه ها همون در فاصله کانونی حتما در پشت جسم به همدیگه خواهند رسید. اینجا میشه محل تشکیل تصویرتون. تصویرتون بزرگتر، مستقیم، در فاصله چیه بچه ها؟ کانونیه. پس بیایید ویژگی های تصویر رو بنویسیم. میگیم در این حالت تصویرمون یک مجازیه، تنها حالتیه که تصویر بچه ها توی عدسی همگرا مجازی میشه، بقیه حالت ها حتما حقیقی بود. دومی بچه ها مستقیمه. یادتونه میگفتیم همیشه این دو کلمه با هم میاد، چه آینه باشه چه عدسی باشه، همیشه این دوتا با همه. مستقیم، مجازی، بزرگتر، یعنی آبخیم به کریم شما حتما از آب بیشتره. و چهارمیش هم محلش بچه در فاصله کانونی، محل تصویر در فاصله چیه؟ کانونیه. بچه این همون حالت ذره‌بینه. توی ذره‌بین شما میخواین تصویر هر جسمی رو توی عدسی بزرگتر و مستقیم ببینید. مثلا فرض کنین که عینکیه که قرار تصویر شما رو بزرگتر نشون بده، یا ذره‌بینایی که استفاده میکنین، میخواین مطالعه کنین، میخواین نقشه خوانی کنین، هر کاری یا هر چیز ریزی رو که میخواین نگاه کنین و درشتر ببینین، میتونین در این حالت به این شکل از این ویژگی و این حالت رسم تصویر در
عدسی همگر رو استفاده کنید. حتما این شکل‌ها رو بچه‌ها چندین و چند بار تکرار میکنن اینو، چون واقعا لازمه که خودتون بکشین، تمرین کنین و مرور کنین که بتونین درس خوب یاد بگیرین. یه حالت دیگه از تصویر عدسی همگرا مونده، تو ویدیوی بعدی حتما اونو به اضافه عدسی واگرا بهتون میگیم و بعدش هم توی ویدیوهای بعدی مسئله های عدسی ها رو با هم کار میکنیم. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایب منو حمایت کنید بسیار ممنونم. خسته نباشید. خدا نگهدارتون.